دوستای عزیز، در ادامه آموزش افعال خاص در زبان انگلیسی و در زمان گذشته ساده میرسیم به فعل had که گذشته فعل have. قبلا با هم یاد گرفتیم که have در زبان انگلیسی در دو تا معنی خیلی خیلی روتین به کار میره و یکیش میشه داشتن و یکیش میشه خوردن. به عنوان مثال اگه من بخوام بگم من دیروز ظهر اسپاگتی خوردم، میتونم بگم I ate spaghetti yesterday noon. I ate گذشته فعل eat. خدمتون عرض کردم که افراد بومی‌تر و افرادی که انگلیسی رو نیتیو تر صحبت میکنن بیشتر به جای eat میان have رو به معنی خوردن استفاده میکنن که گذشتش میشه had. پس میتونیم بگیم I had spaghetti yesterday noon. I had spaghetti yesterday noon. من دیروز ظهر اسپاگتی خوردم. حالا اگر بخوایم فعل داشتنش هم در نظر بگیریم گذشته فعل have میشه had. مثلا من میگم I had a white cat last year. من پارسال یه گربه سفید داشتم. I had a white cat last year. I had a white cat. I had a white cat last year. یعنی من پارسال یه گربه سفید داشتم. حالا اگر بخوایم همینم برای he, she, it یا اسمای مفرد به کار ببریم باز هم میشه had، یعنی هیچ تغییری نداره. مثلا میخوایم بگیم پارسال مینا یه گربه سفید داشت، میشه مینا had a white cat last year. میخوایم بگیم اون خانم یه گربه سفید داشت، میشه she had a white cat last year. She had، مینا had. و یا اگر بخوایم بگیم اونا پارسال یه گربه سفید داشتن میشه they had a white cat last year. پارسال اونا یه گربه سفید داشتن. پس had گذشته فعل have به معنی داشتن یا خوردن. به عنوان مثال میخوام بگم پدرم جمعه صبح یه فنجون قهوه خورد. میتونم بگم my father drank a cup of coffee Friday morning. و میتونم به جای drank که گذشته فعل drink بیام از had استفاده بکنم و بگم my father had a cup of coffee Friday morning. My father had a cup of coffee. پدرم یه فنجون قهوه خورد Friday morning، جمعه صبح. پس دوستای عزیز had گذشته فعل have به معنی داشتن یا خوردن. حالا میخوایم منفیش کنیم باید بیایم از did not یا didn't استفاده کنیم. بعضا من توی بعضی از کلاس ها بعضی از دانش آموزان حضوری میبینم که وقتی میخوان جمله رو منفی بکنن به had not اضافه میکنن و این اغلب درست نیست و باید قبلش از did not یا didn't استفاده بکنید و وقتی did not یا didn't به کار میبرید had تبدیل میشه به have. میخوام بگم من دیروز هیچی نخوردم، میتونم بگم I didn't. حالا had تبدیل میشه به have. I didn't have anything yesterday. I didn't have anything yesterday یعنی من دیروز هیچی نخوردم. یا میخوام بگم پدرم جمعه صبح یه فنجون قهوه نخورد، میگم My father didn't have a cup of coffee Friday morning. My father didn't have a cup of coffee Friday morning. یا میخوام بگم اونا پارسال گربه نداشتن، میگم They didn't have any cats last year. They didn't have any cats last year. اونا پارسال گربه نداشتن. یا میخوام بگم مینا پارسال معلم انگلیسی نداشت، میگم مینا didn't have any English teachers last year. مینا didn't have any English teachers last year یعنی پارسال مینا معلم انگلیسی نداشت. پس برای ساخت شکل منفیش
از did not یا didn't استفاده میشه. حالا بخوایم سوالیش هم بکنیم باز هم باید از did یا did not استفاده کنیم. اونم میاد ابتدای جمله قبل از فاعل. مثلا من از شما سوال میپرسم Did I have a cat last year? آیا پارسال من یه گربه داشتم؟ Did you have a cat last year? آیا تو پارسال گربه داشتی؟ حالا میتونم سوالی منفی بپرسم. بگم Didn't you have a cat last year? آیا تو پارسال گربه نداشتی؟ یا Did Ali have a cup of coffee yesterday morning? آیا علی دیروز صبح یه فنجون قهوه خورد؟ یا سوالی منفیش Didn't Ali have a cup of coffee yesterday morning? آیا علی دیروز صبح یه فنجون قهوه نخورد؟ یا Did they have a big house in Shiraz last year? آیا اونا پارسال یه خونه بزرگ توی شیراز داشتن؟ یا سوالی منفی Didn't they have a big house in Shiraz? آیا اونا توی شیراز یه خونه بزرگ نداشتن؟ و بخواید پاسخم بدید پاسخاش مثل روال قبل. مثلا من از شما سوال میپرسم Did you have an apple yesterday morning? آیا دیروز صبح یه دونه سیب خوردی؟ پاسختون منفیه. No, I didn't. I didn't have an apple yesterday morning. من دیروز صبح یه دونه سیب نخوردم. پاسختون مثبته. Yes, I did. I have an apple yesterday morning. من دیروز صبح یه دونه سیب خوردم. یا از شما سوال میپرسم Did your father have a big house in Shiraz? آیا پدرت یه خونه بزرگ توی شیراز داشت؟ میگی Yes, my father did. My father had a big house in Shiraz. یا میتونیم به جای my father بگیم he. پس میشه Yes, he did. He had a big house in Shiraz. اون یک خونه بزرگ توی شیراز داشت. و اگه پاسخ منفی باشه No, he didn't. He didn't have a big house in Shiraz. نه اون یک خونه بزرگ توی شیراز نداشت. به این راحتی شما میتونید جملات مختلف رو بسازید. پس Did I have آیا داشتم؟ آیا خوردم؟ Did you have آیا داشتی؟ آیا خوردی؟ Did he have آیا اون آقا داشت؟ آیا اون آقا خورد؟ Did Mina have آیا مینا خورد یا آیا مینا داشت؟ Did we have آیا ما خوردیم؟ آیا ما داشتیم؟ Did you have آیا شما داشتید؟ آیا شما خوردید؟ و Did they have آیا اونا داشتن؟ آیا اونا خوردن؟ و سوالی منفیشم میشه Didn't I have آیا من نخوردم؟ آیا من نداشتم؟ Didn't you have آیا تو نخوردی؟ آیا تو نداشتی؟ Didn't Ali have آیا علی نخورد؟ آیا علی نداشت؟ Didn't she have آیا اون خانم نخورد؟ آیا اون خانم نداشت؟ و Didn't we have آیا ما نخوردیم؟ آیا ما نداشتیم؟ Didn't they have آیا اونا نداشتند؟ آیا اونها نخوردند؟ و میتونید دوستای عزیزم به این شکل سوالیشون چه مثبت چه منفیشو بسازید و به اونها پاسخ بدید. دوستای عزیزم امیدوارم که از درس امروز لذت برده باشید. مطلب جدیدی به مطالب قبلی یاد گرفته‌تون اضافه شده باشه. با این امید شما دوستای عزیزم رو تا درس بعد دیدار بعد به خدای بزرگ میسپارم. شاد و پیروز و سربلند باشید.